سلام دوستان، امیدوارم که حالتون عالی باشه. اگر شما به این فکر هستین که در داخل پروژهتون یک سیستم تایم لپس رو ایجاد بکنین، یعنی یک سیستم ضبط تایم لپس، حتما یه جستجو داخل اینترنت انجام بدین و با این مدل دوربین ها آشنا شدین که قیمت معمولا بالایی هم دارن. ولی یک مشکل اساسی دارن این دوربین ها و اون هم فضای ذخیره سازی محدودی که ارائه میکنند. یعنی مثلا اگه شما پروژهتون چند ماه طول بکشه یا حتی به سال بکشه، خب عقلانی نیست ما هی بخوایم کارت حافظه رو خالی بکنیم، دوباره هی انتقال بدیم به کامپیوتر و این کار طاقت فرسایی هستش. حالا بیاین با من همراه باشین تا بهتون یک نرم افزار جالب رو معرفی بکنم. این نرم افزار روی پی سی یا ویندوز سرور نصب میشه. اگر شما در محل پروژهتون دوربین های مداربسته داشته باشین، از همون دوربین ها، از تصویر همون دوربین ها میتونیم استفاده بکنیم. اگر هم نداشته باشین، میتونید حالا بستگی به نیازتون هر تعداد دوربین آی پی که نیاز داشته باشین نصب بکنین و با معرفی به این نرم افزار تصویر اونها رو به شکل تایم لپس در فواصل زمانی دلخواهمون ذخیره سازی بکنیم. این من فکر میکنم یک راه ساده، مقرون به صرفه، یعنی اقتصادی و خیلی بدون نیاز به دانش فنی خاصی هستش. واقعا این نرم افزار طوری طراحی شده که بدون نیاز به دانش فنی خاصی هر کسی میتونه از اون استفاده و تنظیمش بکنه. اگر سوالی یا مشاوره نیاز داشتین با ما همراه باشین، حتما با من تماس بگیرید. خدا نگهدار.